سلام دوستای عزیز، من امروز میخوایم طرز تهیه خجوره بر شما بگویم. دوستا، من اولتر از همه خمیر مایه را انداختیم و بالایش و یک قاشق، البته یک قاشق غذاخوری من خمیر مایه را انداختیم و بالایش یک قاشق بوره اضافه میکنم، یک و نیم قاشق دوستا، یک و نیم قاشق چای خوری و همچنان نیم گلاس آب شیرگرم بالاش اضافه میکنم. دوستا میمانیمش برای یک 5 دقیقه که خمیر مایه همراه آب درست گرد میشه و یک کمک خمیر مایه ما به اصطلاح بالا میایه و دوباره ما براتون طرز تهیهش میگم که ما چی چیزا ضرورت داریم. دوستا، برای پختن خجور ما 1 کیلو، برای 1 کیلو هاردما 2 دانه تخم یا 2 عدد تخم، 1 گلاس شیر، روغن 1/2 گلاس، بوره 1.5 گلاس، 1 قاشق چای خوری هم بیکن پودر، 1 قاشق غذاخوری ونیلا، 3 قاشق ماست و 1 قاشق هم خمیر مایه که البته قسمی که براتون گفتم 1 قاشق غذاخوری خمیر مایه. خب دوستان، ما 1 چند دقیقه خمیر مایه رو میمانیم تا که کم برسه و دوباره طرز تهیهش بر شما میگم. خب دوستان، خمیر مایه رو قسمی که میبینین خب درست آماده شده. ما حالا بالایش 1 دونه تخم، 2 دانه تخم بالایش اضافه میکنیم. میکسش میکنیم. بعدا ونیلا 1 قاشق اضافه میکنیم بهش. همچنین 1 قاشق بیکن پودر. باشه خوش مکس میکنیم. باره دوستا یک ماست، ما 3 قاشق اکل ماست. ماستون اضافه کنیم بهش، خوب مکس میکنیم. البته دوستا، ماست ما به دل خودتان از آپشنال است. 1 گلاس هم شیر. همچنان 1/2 گلاس روغن. دوستا، وقتی که ما کل مواد رو مندازیم بر ما، بر خمیر کردن ما بسیار ساده میشه. و همچنان آره ما بوده بسیم کتم 1 گلاس و بام 1.5 گلاس و بازم خوب میکس میکنیم. علاوه میکنیم قسمی که گفتم تنها ما 1 کیلو آرد برای مواد ما 1 کیلو آرد میگیریم.
دوستا البته اندازه خمیر ما به این اندازه نرمیش بیه. و بعد از اینکه دوستا ما خلاص کردیم بر مدت 2 ساعت میمونیمش. بعد از 2 ساعت بعد خمیر ما میرسه. ما دوستا خمیر ما آماده است. مال یک پلاستیک دروش مندازم و همچنان یک دستمال پاکم بروش مندازیم. به مدت 2 ساعت میگذاریمش که خمیر ما 2 ساعت تا 3 ساعت میگذاریم که خمیر ما خوب برسه و بعد از اون مترس تایشه یا پختنش بر شما بگم. خب دوستا قسمه که میبینین خمیر ما کاملا رسیده. ما از کاسه خورد کاسه کلانتر انداختم به خاطر وقتی که خمیر برسه او خمیر خوب بلند میایه. حالا خمیر ما کاملا رسیده. ما اینجا میخواییم که چگک چگک زغاله میکنم. خب دوستان میبینین که بیخی یک کمک برای دست ما را چرک میکنیم و بسیار چگک چگک زغاله یکای بسیار خورد خورد میگیریم به یک قسم. دوستان چگک چگک ما همه شده پتنوس همه تو میمانیمش تایی که مکمل کلش هم زغاله یکای چوچه چوچه هم میکنیم. دوستان متوجه باشین که خمیرتان باید خوب هم پردن برسه. اگر دوستا دیدین که در 2 ساعت یا 3 ساعت درست نرسید فرق نمیکنه، یک مدت 1 ساعت زیاد ترک بانین. من تا دمو فکر میکنم که اگر هوا گرم باشه زودتر میرسه خمیر ما. همچنان دوستا نگفته نمانه که بوره در کابل استفاده میکنین. از کابل بورش شیرنیش کمتر است. ما 1.5 گلاس انداختیم به خاطر که برای اینجا بخی بورش درست است. منطقه از کابل بورش میتونه شما 2 گلاس برامون 1 کیلو آردتون 2 گلاس یا 2.5 گلاس میتونین که پرتین. دوستا ما کلش به می شکل کلوله میکنیم. وقتی که کلش به می شکل جور شد بعد از اون براتون نشان میدم که ایره چه قسم جور میکنیم. خب بقیه دوستتان میمانیم و خب خورد خورد جور میکنیم. خب دوستا ما همه خجورا را بین میرقم در سر یک جلیگک درشت به این شکل ما جور میکنیم به این رقم طریق جور کردنش. از دوستا وقتی که کلش زغالش خلاص شد مکمل ما به می شکل جور میکنیم. در روی یک پتنوس کلش را میمانیم و وقتی که کلش خلاص شد مکمل بعد از او باز ما در روغن سرخ میکنیم. ببینید دوستا بسیار ساده و آسان است. اگر دستتان چسبید شما میتونید دستتان کمک برای روغن بزنید و بعد دوباره به کارتان دوام بدید. خب دوستان ما به میرقم همیشه خلاص میکنیم و دوباره به هر شما نشان میدم که ما چه قسمی را به روغن سرخ میکنیم.
خب عزیزان، حالا قسمه که میبینین تمام خجورا را ما جور کردیم، تمام پتنوس ماندیم و روغن هم همچنان ماندیم که گرم شود. دوستا روغن وقتی که میمانین حرارتش باید متوسط باشه و اگر بسیار داغ باشه خجورا مغزش خام میمانه. کوشش کنین که به حرارت متوسط بانین، نه زیرش قدر زیاد باشه و نه قدر کم. خب دوستا، تایی که روغن گرم شوه من براتون نشان میتونم که ما به چی شکل خجورا را به پختن شروع میکنیم. خب دوستا، وقتی که میخواین بفهمین که روغن ما داغ شده یا نشده، شما میتونین که خجور به این شکل بگیرین. وقتی که اگر دیدین که نوکش یعنی در جوشیدن شروع نکرد، میفهمین که هنوز روغن سرد است. خب دوستا، فکر میکنم روغن ما آماده است. به این قسم میبینین که نه بسیار گرم است نه بسیار سرد، ما به اندازه است. خجور را میندازیم. البته دوستا، وقتی که خجور بالا آمد میفهمین که یک روش کمک وار سرخ میشه. تو وقت ضرورت ندارین که شما ایره شور بتین. البته گفتم که حرارتش باید کمتر باشه، نه قدر کمی که زیاد روغن به خود جذب کنه و نه قدر زیاد، یعنی متوسط بهتر است. به این رقم دوستا خوب میمانین تا کاملا سرخ شوه و مغزش پخته شوه. همچنان وقتی که کمک کمک یک یک دانه روشه میتونین دور بتین تا که کاملا کلش یک برابر سرخ شوه. خب دوستا، شما میبینین که حرارت گاز ما بسیار زیاد نیست، به اندازه است. یعنی اگر به حرارت زیاد باشه مغزش درست پخته نمیشه، مغزش خمیرک میمونه. عزیزان، قسمه که میبینین خجور رو آماده شده. ما یک یک دانه حاله برتان قسمه که برتان نشان میدم کاملا سرخ شده و بسیاری رنگ معقول به خود گرفته، نه بسیار سرخ شده و نه بسیار سفید، برابر است. ماله همیشه یک یک دانه میکشیم. البته دوستا، وقتی که شما خجورا را میکشین در روی گوری یا پتنوسی که شما میکشین میتونین که کاغذ آور کنین، به خاطر که روغن به خود جذب میکنه کاغذ. و همچنان شما میتونین که بر روی یک چلو صاف بکشین تا ایست که تمام روغنایش پایان بره و چربیش کمتر میشه.
دوستا و اندازه من اندازیم. اگر ما بسیار زیاد هم پردیم میپنده جایش تنگ میشه. به اندازه من اندازیم تا ایست که کاملا دورم بخوره و درست پختم شوه. وقتی که دوستا میبینید وقتی که پخته میشه میپنده. خب دوستا میبینید که آیسته آیسته ربا پخته شدن است و ما یک روش که کمه گلابی شد روی دیگه شد دوام میتیم تا ای که یک برابر سرخ شود. خب به این شکل ما تمام خجور را پخته میکنیم و امی قسم خلطی را در چلاسا یا بوری میتونین که بگذاریم. خب دوستا وقتی که خوب میپنده یعنی خمیر ما بسیار منظم میرسه، یعنی خجور بسیار خوبش میآید، مغزش بسیار خوبش میآید. خب دوستا مویی را میکشیم بعدم براتون نشان میدم. یک دوست در قسمه که میبینید درست آماده شده و یکان لانش که کمی سفید ترک است ما توی یکان دو دوده میرم رویشه که خوب کلش یک برابر کاملا سرخ شود و امانش که آماده است مورد کشیده میریم به یک قسم. خب روغنش یک بغلا بگیریم که روغنش بقیه. خب دوستا قسمه که میبینیم خجرام کمل آماده شده و ما آلی یکیش مغزش برتان واز میکرم نشان بیتم بینین که خب کاملا مغزش اسفنجی خوب پخته شده، یعنی خمیر یک نمانده. و حالا دوستا به خاطر تزینش ما آیسینگ شوگر یا شما میتونید بوره را مایده کنید، بوره را مایده کنید بالایش همراه چویسا فک میتونید پردین. البته نشان میدم دوستا که ما چه قسم دوستان مال پستام آوردم همچنان پسته میده و قسمی که گفتم میتونه آیسینگ شوگر شما میتونین بوری میده را به این رقم به خاطر تزینش پردین. شما در چای صافک دوستا پردین بوره کلش یک برابر بالای کلش میره تو از پیشتان زیاد و کم نمیشه. همچنان دوستا ما میخواییم که بالایش کمه پستان اضافه کنیم.
دوستایم خطوری که ما آماده کردیم. خب دوستای عزیز، اگر خوشتون آمد ویدیوی ما را لایک کنین و همچنان اگر میخواین ویدیوی بعدی ما را ببینین سابسکرایب فراموشتون نشه. خدا حافظ دوستای عزیز، تا ویدیوی بعد.